فرامرز غریبیان از اون دسته بازیگران پیشکسوتیه که سرنوشت و روزگار عجیبی رو در طول عمر هنرمندانه خودش پشت سر گذاشته. از عهد عجیبی که با مسعود کیمیایی کارگردان بست و تا اوضاع وحشتناکی که توی آمریکا داشته. در ادامه این ویدیو به این موضوع میپردازیم. قبل از ادامه اگر به ویدیوهای ما علاقه مندید از طریق زدن دکمه سابسکرایب ما رو دنبال کنید. فرامرز غریبیان متولد 27/8/1320 توی تهرانه. اون دارای مدرک لیسانس کارگردانی و فوق لیسانس مدیریت و اقتصاد سینماست. اون همچنین دارای تحصیلات ناتمام توی رشته بازیگری در مدرسه ویژوال آرت آمریکاست. مادر فرامرز غریبیان تفرشی و پدرش تهرانیه. پدرش راننده تریلی بود و به گفته غریبیان هر دو سه هفته یک بار پدرش رو میدید. فرامرز غریبیان با مسعود کیمیایی هم محله و همسایه بود. از این رو دوران کودکی این دو شخصیت با هم سپری شده. اون در این باره میگه ما 12 یا 13 سالمون بود که هدف زندگی خودمون رو تعیین کردیم. من از همون وقت گفتم که میخوام بازیگر بشم و مسعود گفت من هم میخوام کارگردان بشم و میشوم. فعالیت سینماییش رو با همکاری در استدیو آژیر فیلم در سال 1337 با کمک و حمایت ساموئل خاچیکیان شروع کرد و بعد از بازی توی فیلم کوتاه مستوره با دستیاری کارگردان و ایفای نقش کوتاهی در فیلم بیگانه بیا ساخته مسعود کیمیایی بازیگری حرفه‌ای توی سال 1345 رو شروع کرد. بعد به خاطر مسافرت به خارج از کشور چند سالی از سینما دور بود. در سال 1351 بار دیگه توی فیلمی از مسعود کیمیایی به نام خاک بازی کرد و برای بازی درخشانش جایزه بهترین بازیگر مکمل رو از جشنواره دریافت کرد و بعد بازی خوب و روانش توی فیلم گوزنها در کنار بهروز وثوقی نامش رو سر زبونها انداخت. غزل در سال 1355 سومین همکاری اون با مسعود کیمیایی بود. در سال 1357 جلوی دوربین بهمن فرمان‌آرا و در فیلم سایه‌های بلند باد رفت و بعد از انقلاب و در دهه 60 در فیلم‌های زیادی بازی کرد. سمندر در سال 1364 دیگر فیلم موفق اون بود. غریبیان در سال 1365 کارگردانی رو با فیلم قابل قبول جدال در تاسوکی شروع کرد و در سال 1366 توی فیلم ترن به کارگردانی امیر قویدل ایفای نقش کرد و تونست از ششمین دوره جشنواره فیلم فجر سیمرغ بولیرین بهترین بازیگر نقش اول مرد رو دریافت کنه که با عدم حضورش توی جشنواره حاضر نشد. جایزش رو از دست محمد خاتمی که اون زمان وزیر فرهنگ و ارشاد وقت بود و نظر تندی نسبت به بازیگران قبل از انقلاب داشت دریافت کنه. اون تو همون سال بازی در فیلم موفق کانیمانگا رو در کارنامه خودش ثبت کرد. توی سال 1370 بعد از 15 سال بار دیگه توی فیلمی از مسعود کیمیایی به نام ردپای گرگ بازی کرد و نامزده دریافت سیمرغ بلورین شد. اون توی این فیلم بازی درخشانی رو به نمایش گذاشت، اما مزد بازی خودش توی این فیلم رو از 11 دوره جشنواره فیلم فجر به خاطر بازی توی فیلم بندر مه‌آلود سال 1371 گرفت و تونست جایزه سیمرغ بلورین رو از آن خودش کنه. اون توی سال 1373 با فیلم تجارت بار دیگه جلوی دوربین مسعود کیمیایی ظاهر شد. غریبیان توی سال 1374 دومین فیلم خودش رو کارگردانی کرد. قانون یک فیلم پلیسی معمولی بود که برای غریبیان امتیازی به حساب نمی اومد. یاقی توی سال 1376 به کارگردانی جهانگیر جهانگیری دیگر فیلم قابل توجه شد، اما غریبیان توانایی‌هاش توی کارگردانی رو در سال 1378 با فیلم چشم‌هایش ثابت کرد. فیلمی خوش ساخت با فصل‌های ماندگار که با نگاه به داستان داش آکل صادق هدایت ساخته شده بود. اون که به عنوان بازیگر نقش اصلی در این فیلم حضور داشت موفق به دریافت جایزه بهترین بازیگر نقش اول مرد از جشنواره فیلم حراره در سال 2001 شد.
غریبیان سومین سیمرغ بلورین بهترین بازیگر نقش اول مرد توی 18امین دوره جشنواره فیلم فجر رو برای بازی درخشان خودش توی فیلم بارانی به کارگردانی ابوالحسن داوودی به دست آورد. غریبیان طی 2 سال متوالی در سالهای 81 و 82 جلوی دوربین اصغر فرهادی رفت و به ترتیب در فیلم‌های رقص در قبار و شهر زیبا در 2 نقش متفاوت به ایفای نقش پرداخت. بازی درخشانش توی رقص در قبار مورد توجه منتقدان قرار گرفت و موفق شد جایزه بهترین بازیگر نقش مکمل مرد رو از جشنواره فیلم آسیای پاسیفیک و جایزه گرگ نقره‌ای رو از جشنواره بین‌المللی فیلم مسکو در سال 2003 به دست بیاره و همچنین برای ایفای نقش در فیلم شهر زیبا جایزه ویژه هیئت داوران جشنواره بین‌المللی فیلم هند در سال 2004 رو از آن خودش کنه. غریبیان توی سال 84 در فیلم رویای خیس ساخته پوران درخشنده به ایفای نقش پرداخت و در سال 1385 یک بار دیگه توی فیلمی از مسعود کیمیایی به نام رئیس ظاهر شد. اون در سال 89 با فیلم آلزایمر نقش متفاوت دیگه‌ای رو تجربه کرد و دیپلم افتخار جشنواره فیلم فجر رو از آن خودش کرد. غریبیان به همراه پسرش سام غریبیان در سال 92 گناهکاران رو کارگردانی کرد که نامزد سیمرغ بلورین بهترین فیلم جشنواره فجر شد. فیلمی با ژانر هیجان انگیز و معمایی که به عنوان یکی از نامزدهای نهایی بهترین فیلم 31مین دوره جشنواره فیلم فجر انتخاب شد. غریبیان توی بهمن ماه 98 بعد از بازی در فیلم خروج از دنیای بازیگری خداحافظی کرد و در همون سال هم از طرف وزارت فرهنگ و ارشاد نشان درجه 1 هنری معادل با دکترای افتخاری رو دریافت کرد. غریبیان سختی‌های سفرش به آمریکا رو اینطوری تشریح می‌کنه: من چون تنها بودم و کسی نبود که منو کمک کنه، برای ادامه تحصیلم مجبور شدم کارگری کنم و ظرف بشورم. من سراغ هیچ کار دیگه‌ای نرفتم چون به سینما علاقه من بودم. اون توی دهه 50 با مینا خیامی ازدواج کرد که حاصل این ازدواج 2 پسر به نام سام و بهزاد شد. اما این ازدواج بعد از گذشت مدتی به طلاق منجر شد. مینا خیامی طراح لباس و تحصیل کرده نیویورک، سام که بازیگری و کارگردانی خونده بود بعد از چند سال به ایران برمیگرده، ولی بهزاد در آمریکا طراحی موتورهای BMW رو انجام میده. غریبیان در سال 1392 و بعد از جدایی از همسر اولش که چیزی حدود 40 سال زندگی مشترک با اون داشته، با مهشید بازرگانی ازدواج میکنه. مهشید بازرگانی طراح لباس سینما و تلویزیونه. در آثاری مثل فیلم سینمایی گناهکاران، فیلم سینمایی چشمهایش فعالیت داشته. مهشید بازرگانی کار حرفه‌ای خودش را از سینما شروع کرد و سال 1378 در فیلم چشمهایش به کارگردانی فرامرز غریبیان به عنوان طراح لباس فعالیت داشته. اگرچه موفقیت این اثر نسبت به آثار شاخص بعدیش مثل فیلم گناهکاران بیشتر نبود، اما تجربه خوبی برای مهشید بازرگانی محسوب میشد. غریبیان درباره نحوه زندگی کردنش میگه: من به شدت روی خواب حساسم. در طول روز هرگز نمیخوابم و آدم بدخوابیم، ولی شب زنده دار نیستم و هر کجا برم حتما باید ساعت 10:30 بخوابم. به هر کسی هم که منو مهمونی دعوت کنه قبلش میگم که من باید ساعت 10:30 برای خواب در خونه باشم. غریبیان به کتاب علاقه زیادی داشته و نوشته های چند نویسنده رو خیلی دوست داره، به طوری که میگه تا اثری از اونها منتشر بشه سریع اونها رو خریداری میکنم و میخونمشون. اون اسپنسر تریسی، آل پاچینو، برد لانگستر، رابرت ردفورد، داستین هافمن رو از بازیگران مورد علاقه خودش معرفی کرد. فرامرز غریبیان در تصمیم ناگهانی از تهران مهاجرت کرد. اون سالها در زعفرانیه زندگی میکرد، اما به یک بار تصمیم گرفت که دیگه توی تهران زندگی نکنه. اون در مورد این مسئله گفته: من سالها توی شمال تهران آپارتمانی داشتم که به یک باره به خودم اومدم و دیدم همه اون کوچه های باصفا و خونه های ویلایی تبدیل شدن به برج و مجتمع های بزرگ و آپارتمان های بلند. وقتی هم که از خونه بیرون می اومدم، از جلوی در خونه توی زنجیره ترافیک درگیر بودم. از اونجا در حقیقت فرار کردم
و تصمیم گرفتم حوالی لواسون یه خونه برای خودم بگیرم. البته در خود لواسون هم الان بسیار شلوغ شده، من اطرافشم و خب اینجا توی ویلایی که هستم آرامش زیادی دارم. اما توی یک تصمیم عجیبی آقای فرامرز غریبیان در سال 98 برای همیشه از بازیگری و سینمای ایران خداحافظی کرد. اون بعد از بازی در فیلم خروج ساخته ابراهیم آتمیکیا به صورت رسمی از شغلی که سالها عاشقانه در اون فعالیت میکرد خداحافظی کرد و گفت دیگه هیچ وقت حاضر نیست به سینما برگرده. دوستان عزیز، ممنونیم که با لایک کردن و گذاشتن کامنت از ما حمایت میکنید. اگر میخواید از آخرین ویدیوهای ما با خبر بشید، ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید. تا برنامه بعد، بدرود.